سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. توی این ویدیو میخوایم به صورت خیلی خلاصه بگیم حالا چیکار کنیم که PC ما دسترسی به اینترنت داشته باشه. ما فعلا در مورد نت صحبت نکردیم، بعداً توی یک ویدیو مفصل در مورد نت صحبت میکنیم. اما چون بدون اینکه سیستم ما دسترسی به اینترنت داشته باشه زندگی خیلی خسته کننده میشه، میخوایم یه نت خیلی کوچیک به صورت سریع بنویسیم تا سیستممون دسترسی به اینترنت داشته باشه، PC یا لپتاپمون. بعدا مفصل در مورد نت صحبت میکنیم، جزئیاتشو میگیم. ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. بریم با همدیگه یه آزمایشی که اینجا داریم رو انجام بدیم که قراره توی اون یه نت بنویسیم. ما تا الان شکلمون به این صورت بوده که اتر 2 ما وصل شده به PC یا لپتاپ ما. روی اتر 2مون 192.168.2.1 رو ست کردیم، 22 رو هم دادیم به PC مون. روی اتر 1 مون اومدیم یه DHCP کلاینت کانفیگ کردیم که میره از مودم یا روتر بالا دست ما یه IP میگیره. برای من اومده IP 192.168.63.238 رو گرفته. توی این آزمایش میخوایم توی IP فایروالمون تو قسمت نتمون یه رول بنویسیم که PC ما دسترسی به اینترنت داشته باشه. در مورد نت گفتم بعدا مفصل صحبت میکنیم، جزئیاتشو میگیم. اینجا فقط بدونید که IP های رنج 192.168.2 شما به IP 192.168.63.238 باید ترجمه بشه. بریم این آزمایش ما هم دیگه انجام بدیم. من به روترم وصل میشم. اول میرم تو قسمت IP ادرس، میبینم 192.168.2.1 رو اتر 2 من هست که لن من میشه. 192.168.63.238 رو هم به صورت داینامیک رو اتر 1 هم از DHCP سروری که روی روتر بالا دستم هست گرفتم، چون من رفته بودم روی اتر 1 DHCP کلاینت کانفیگ کرده بودم. این پنجره رو میبندم، میرم توی IP فایروال. توی این IP فایروال تو تب دوم میرم تو تب نت، رو به علاوه کلیک میکنم تا یه رول نت بنویسم. چینو میام SRC نت که مخفف سورس نت هست انتخاب میکنم. چین دستیشن نت دارم، سورس نت انتخاب میکنم. شرط دیگه که میذارم میگم اگر آوت اینترفیس من اتر 1 بود، یعنی ترافیک خاص از اتر 1 خارج بشه به سمت آپلینک هم به سمت اینترنت بره، بعد میام تو تب اکشن میگم اکشنش مسکیوریت یه نوع نته، اما کار شما رو راحت تر میکنه. میگه ترجمه کن اونها رو به هر آی پی که الان روی این اتر 1 که اتر خروجی باشه قرار داره. چون ما رو اتر 1 DHCP کلاینت کانفیگ کردیم معلوم نیست چه آدرس آی پی میگیریم. مسکیوریت میگه هر آی پی که گرفتی من به همون ترجمه میکنم. میگم اوکی. حالا وقتی که من این کار رو انجام بدم سیستم من اینترنت دار میشه. اگه نگاه کنین اینجا یه سری پکت داره مچ میشه، بایتاشو داره میندازه. اینا ترافیکی که از سمت سیستم من به سمت اینترنت داره میره. من میتونم این رو به چند طریق تستش کنم. اگر بخوام از روی سیستمم تست کنم، کامند پرامپت رو باز میکنم، میرم داخل کامند پرامپت یه آی پی که تو اینترنت وجود داره رو پینگ میگیرم. به عنوان مثال پینگ 8888 که DNS سرور گوگله. میبینم که پینگش رو دارم، یا پینگ خود google.com. پینگ google.com رو میگیرم، میبینم پینگ گوگل رو هم دارم، یعنی سیستم من اینترنت داره. اما اگر شما جایی بودین که دسترسی به یک سیستم نداشتین که بتونین تست رو بگیرین و میخواستین از روی خود روتر تست بگیرین، یه روش ساده تر وجود داره. من میتونم بیام یه نیو ترمینال تو روترم باز کنم، اینجا بنویسم پینگ 8888 اینتر رو نزنم. اگه من الان اینتر رو بزنم ترافیک رو میاد روتر من با سورس ادرس 63238ش میفرسته. من میخوام ترافیک رو با 21 بفرسته که عمل نت انجام بشه. میام میگم سورس ادرس 192.168.2.1. اگر اینجا پینگ من جواب بده که داره جواب میده، معلوم میشه نت من داره درست کار میکنه. بازم گفتم ما الان فقط خواستیم که PC ما یا لپتاپ ما دسترسی به اینترنت داشته باشه. بعدا مفصل در مورد IP فایروال و نت صحبت میکنیم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.